مسئله 5.55. توی این سوال یه شکل داده شده و صورت سوال از ما میخواد که مرکز حجم این شکل رو حساب کنیم، یعنی موقعیت x، y و z این مرکز حجم این حجم رو محاسبه کنیم. برای این منظور اول میایم حجم این شکل رو حساب میکنیم. خب اگر شکل رو به صورت کامل در نظر بگیریم، یه مکعبه که یه نیم استوانه و یک استوانه کامل از داخلش در اومده. خب حجم رو اول حساب کنیم. v برابر با حجم برابر با حجم کل، یعنی حجم کل این مکعب که ابعادش هست 50 در 50 در ارتفاعش هم 55 10، شعاع رو هم داریم 10، پس 2 تا 10 تا اینجا داریم، میشه 30. 50 در 50 در 30 میشه حجم کل. منهای با حجم این نیم استوانه. حجم نیم استوانه میشه مساحت ضرب در ارتفاع. مساحت هم میشه پی ضرب در شعاع به توان 2 تقسیم بر 2 نصف دایره در اصل ضرب در ارتفاعش هم که یا طولش هم که هست 50 تا منهای خب حجم این استوانه که اینجا خالی هست منهای پی ضرب در شعاع به توان 2 میشه مساحتش ضرب در ارتفاعش هم که بود 30 تا 5 و 2 تا 10 ضرب در 30. خب اگر حجم رو حساب بکنیم تقریبا میشه 57,721 میلیمتر مکعب. این حجم شکل داده شده هست. خب حالا بریم سراغ محاسبه مرکز حجم هاش. برای x بار اول بریم سراغ x بار. x بار میشه سیگما xi vi تقسیم بر سیگما vi یا همه حجم ها که حجم کل رو ما قبلا حساب کردیم. خب هر حجمی رو ضرب در مرکز حجمش بکنیم. اول حجم کل مکعب. حجم کل مکعب بود 50 ضرب در 50 ضرب در 30. این حجم کل مکعب ضرب در خب xش کجاست؟ وقتی یه مکعب داریم xش میشه نصف مکعب، یعنی 25 میلیمتری در فاصله منهای 25 میلیمتری منهای 25 میلیمتری قرار داره. پس ضرب در منهای 25. خب برای حجم قسمتی که خالی شده، این قسمت جلو، پس میذارم منهای با حجمش میشه پی ضرب در شعاع به توان 2 تقسیم بر 2 ضرب در عمقش به اصطلاح ضرب در 50 ضرب در فاصله مرکز سطح. خب یک نیم استوانه داریم که مرکز سطحش وسطش خواهد بود xش، پس میشه نصفش که میشه 25، پس ضرب در منهای 25. این هم مال این قسمت. منهای حجم بعدی، منهای حجم این قسمت. حجم این قسمت میشه پی ضرب در 10 به توان 2 ضرب در ارتفاعش هم که 30 هست ضرب در خب فاصله مرکز سطح این استوانه‌ای که اینجا هست تا محور x در جهت x. این فاصله رو مقایسه اندازه بگیریم. 25 تا از اون طرف داریم، کلش هم 50 بوده، پس این فاصله میشه 25 تا ضرب در منهای 25 تقسیم بر حجم کل تقسیم بر 57,721. خب اگر این عبارت رو حساب بکنیم x میشود منهای با 25 میلیمتر، یعنی 25 میلیمتر که از محور x، از مبدأ محور x به سمت در از مخالف بریم، در فاصله 25 میلیمتری مرکز حجم قرار داره. خب از ابتدا هم مشخص بود که این مرکز حجم توی این نقطه هست. چرا؟ به خاطر اینکه در جهت محور x این شکل کامل متقارنه. اگر نگاه بکنیم در جهت محور x کامل متقارنه، پس منهای 25 میشه وسط این شکل. خب این برای x مرکز حجم. بریم سراغ y مرکز حجم.
برای وای، خب وای بار می شود سیگما وای آی وی آی تقسیم بر سیگما وی آی. خب برای مرکز حجم، حجم اولی، حجم کلمون رو که داریم 50 ضرب در 50 ضرب در سی ضرب در وای بار، فاصله مرکز حجم کل یعنی مکعبی که داریم تا مبدأ، یعنی این طول رو در اصل بایستی حساب کنیم روی محور وای. اگر کلش 50 تا باشه مرکزش روی 25 تاییه، پس 25 میلیمتر ضرب در 25 منهای با، خب حجم این نیم استوانه منهای پی ضرب در 10 به توان 2 دوم ضرب در عمقش هم 15 ضرب در فاصله مرکز حجم این نیم استوانه رو میخوایم تا مبدأ. خب اگر نیم استوانه رو توجه بکنید، برای یک مساحت نیم دایره، مرکز حجم از قاعدش به صورت 4R تقسیم بر 3P به دست میاد. خب مرکز حجم این نیم استوانه می شود کل این طول یعنی 50 میلیمتر منهای 4R 3P. پس میذارم 50 منهای 4 ضرب در 10 تقسیم بر 3P. این میشه فاصله مرکز حجم این نیم استوانه از محور در جهت محور وای ها. خب منهای این نیم استوانه، این استوانه کامل رو هم دارم، منهای با پی آر 2 ضرب در ارتفاعش هم که سی هست ضرب در فاصلش در جهت وای که هست 20 ضرب در 20. این میشه صورت کسر تقسیم بر حجم کل رو هم که داشتیم اینجا 57,721. خب اگر این مقدار رو حساب کنیم وای بار می شود 23 میلی متر. این هم مال وای بار این استوانه، این حجم در است. بریم سراغ زد حجم. زد رو حساب کنیم. زد بار به چه شکلی میشه؟ میشه سیگما زد آی وی آی تقسیم بر سیگما وی آی. خب حجم کل رو داریم 50 ضرب در 50 ضرب در 30 ضرب در، خب حجم کل مرکزش وسطش هست، پس در جهت زد مقدارش میشه 30 تقسیم بر 2 میشه 15. این حجم کل و ضرب در مرکز حجمش منهای با، خب نیم استوانه رو حساب کنیم، میشه پی ضرب در 10 به توان 2 دوم ضرب در عمقش که 50 ضرب در فاصلش در جهت زد. خب وسط این نیم استوانه در جهت زد مرکز حجمش قرار داره، نصفش میشه 15 میلیمتر منهای، خب بریم سراغ استوانه پی ضرب در 10 به توان 2 ضرب در ارتفاعش هم که 30 هست ضرب در نیم استوانه هم مرکزش در جهت زد وسطش خواهد بود، پس ضرب در همون 15 میلیمتر ضرب در 15 تقسیم بر حجم کل 57,721. خب اگر این رو هم حساب بکنیم مقدار زد بار می شود تقریبا 15 میلیمتر. پس مرکز حجم در جهت X، Y و Z به دست اومد.